یه نوشابه این بدزدیم. یه دونه اسپری فلفل. چطور بچه خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه که اینجا آقا همراه ماست. خوبی این آقایی که اینجاست قراره بره این بالا بشینه. این ارتفاع خیلی ندیدیم. سر داد نمیشه اون پشت؟ کاش یه کلاه دیگه بخرم برای وقتی که یکی میخواد ترک سوار شد حرفه‌ای خفن. دو تا کلاه دار؟ آره برم دکه؟ بده من این کار دیوایی ندارم بریم بره اگزوز بی صدا نداره. اگزوزش صدا نداره. آره برو دکه چیزه از همینجا برو هم دکه پایینیه رو برو اون بریه؟ نه همینجا برو اوکی آقا اون بالا که نشستی زیر بغلا رو منقبض بزن. آفیگور گرفتم این بالا. فیگور بگیر. بازی گرفتم. دو ترک بچه زیاد فرقی با یه ترک نداره. زیاد فرقی نداره، نه اینکه هیچ فرقی نداشته باشه، ولی مثلا موتور گاز میدی تقریبا همون جوری مثل یه ترک میره، ولی نه دقیق ها. قطعا یه ترک فرزتره. یه قهوه میگیری؟ چی؟ آره یه قهوه. برای من تکی بگیر. دو تا تک. یه نوشابه این بدزدیم. بعد وقتی دو ترکه بچه این سه تا توپش، منظورم اینه که رادیاتورش کلا زودتر فن میزنه، موتور یه ذره بیشتر داغ میکنه. چی شد؟ گفتی بهش؟ اون انباریه، اون حالت پارکینگ کوچولوی موتورا، سقفش انقدر درب و داغونه که گچ از بالا میریزه پایین. یعنی اون گچهای سقف درب و داغون پوسیده شدن میریزن پایین. یعنی کجا؟ یعنی رو سر موتورا میریزن، رو سر موتورا. یه چیزی که چک نکردم تو این موتور آب رادیاته. چک در حد این چک کردم که مثلا سطح آبش اوکی باشه. نمیدونم چقدر این آبی که الان توشه چه مدت توش بوده. دمت گرم. خود آبش رو چک نکردم که ببینم مثلا آبش اوکیه یا اون مخلوطش اوکی هست یا نه. به نظرم یه بار کلا عوضش کنیم بهتره. این چجوری بکنم؟ اوکی بچه بریم. این آقایی که میبینید دانشجو پزشکیه. بعضی وقتا اینجا میاد ما رو یه ویزیتی به ما میده. سطحش خیلی بالاه. آره الان یه 2 دقیقه ما رو ویزیت میکنه. ما هم که مریضیم، دیوونه ایم. برو کم. ولی جدی اینجا ما یه دانشجو پزشکی رو داریم. اگر سوال پزشکی دارید توی کامنت ها بذارید. همین پارک خوبه حاجی؟ آره همینجا. پزشک مملکت کمتر از این موتور نباید سوار شه. با سیجی که نمیشه تو رو بیارم بیرون. یوتیوبر مملکت. یوتیوبر مملکت 2 قرون نمیارزه داشت. که دستش نام اسپری چی؟ شوکر دستش؟ شوکری اسپری چی؟ یه دونه اسپری فلفل. موتورش افتاد. اسپری هم مثل اینکه شوخی میکنه یا جدی یه کمی زد مثل اینکه تو چشم. تو چشم باید نیدی؟ ولی شوخیه، اینا شوخیه نه؟ شوخی اینو دنبالن در حد شوخی. شوخی میکنه. اسپری کرد تو چشش. خب بعد میگه ناموسن این کارو نکن. بعد اینم میگه شوخی کردم خدا شاید گذاشتم تو جیبم. اسپری فلفل کردن یادم میگه شوخیه. شوخی میکنه. خود چشو در میاد که در میاد. چش برای چیته؟ شوخی میکنه. خاموشم بوده. اسپری خارم شمع کردیم. بگیرید نوم شمع. باره تو سیگار بگیرید نوم شمع یه درد نمیاد. نه خب باره. خب دوم این ماجرایی که میبینید دیگه داشت خیلی الکی دراز میشد و من دیگه دوربینو بستم. فردای همون روز از تو این جاده زیبایی که میبینید رفتم خرم‌آباد، یعنی مرکز استان لرستان، 80-90 کیلومتر اونورتر.
خب بچه‌ها رسیدیم به خرم‌آباد. سوال امتحانی: 3 هدف ما از اومدن به خرم‌آباد چیست؟ اینو حتما یادداشت بکنید. حرف اولمون اینه که من این پوتمو با خودم میارم برای اینکه بنزین سوپر اگه گیر بیاد ببریم واسه موتورها. اینجا 1-2 تا پمپ بنزین داره که بنزین سوپر گاهی میارن ولی اغلب مواقع ندارن، ولی بالاخره ما شانسمون امتحان میکنیم شاید داشت. نکته بعدی خوب یادداشت کنید، من بابام کارش اینجاست و هفته چند بار یه 70-80 کیلومتر رو میاد تا اینجا و برمیگرده، بنابراین منم گاهی باهاش میام که رانندگی رو من انجام بدم که کمتر خسته بشه. هدف سوم، اینجا پوشش قطعش واسه موتور و ماشین و اینا خیلی بهتره، قیمت قطعات بهتره، واسه بعضی وقتا قطعه چیزی واسه موتور میخوام اینجا پوششش خیلی بهتره و قیمتش هم کمتر میفته. این قسمت که تو حتما تیک بزنید زیرش خط بکشید، تو امتحان میاد. دارم میگم این قطعا تو امتحان میاد. همه این کارا به خاطر وجود یه نفر ممکنه. اوکی بچه، روز بعد یعنی روز سوم. خب بچه‌ها این بنزین سوپره که گذاشتمش توی این پلاستیک، خیلی احمقانه است، ولی بیاید اینجا الان بهتون میگم که چه عملیاتی میخوایم انجام بدیم. سلام. خب چیزی که اینجا خیلی بهش نیاز داریم اون خوشگاه نیست، این شلنگ است. بچه‌ها اینو گچایی که گفتم از رو سقف میریزه رو سر موتورا. حالا بچه‌ها با این شلنگ زیبایی که خریدم توش هم معلومه بنزین وقتی میاد بنزین نمیره تو حلقه آدم. میخوام بنزین توی اونو بریزم توی این، بعدش هم بریزیمش توی موتور. بچه‌ها من دوربین دادم دست داداش کوچیکم برو گم شما. اینو برای این ریخته بودیم تو این که اینو خالی ببرم خرم‌آباد و بنزین بیارم. اگه حالا که رفتیم و گند زدیم دیگه باید گند خودمون رو جبران کنیم. Just like that. سوپر سبز بچه‌ها. آره بچه خلاصش کنیم کار انجام شد. این بنزین رو فعلا میذاریم اینجا و بعدا میریزیمش توی این موتور. امیدوارم بنزین گیرمون بیاد بازم واسش. بچه من ویدیوی کامل روز سومو که یه درگی هم توش هست قبل از این ویدیو گذاشتم، واسه همین اینجا خلاصه‌شو براتون میذارم که دیگه زیاد تکراری نباشه. از این سمت این یکی 200 سی سی بچه‌ها توی بارون باهاش رفتم بیرون و خیلی کثیف شده. الان بنزینش فکر کنم آخرای کارش باشه. میخوام هم بریم یه کمی یه گازی بدیم و یه سر و صدایی را بندازیم به اضافه به این بنزین هم بزنیم. خر بودن تو بودی که خرت یاد گرفت خر شد. اوکی بچه اومدیم بیرون، یه سری مشکلات پیش اومد. من کمی دیر اومدم، همونجوری که میبینید سایه ها بلند، یعنی اینکه دیگه داریم به غروب نزدیک میشیم، ولی به هر حال اومدیم و بریم پمپ بنزین. یه چالشی تا پمپ بنزین با دنده یک بریم. اینا بریم بچه. شم این موتور که نگاه کردم یه ذره تنگ بود اون فاصله‌ای که قراره باشه برای جرقه، در نتیجه یه کوچولو احساس میکنم موتور یه ریپ ریزی داره. این مشکلی که این موتورهای سی جی دارن و مخصوصا این مال من این مشکل داره، خیلی پیچ و تاب میخوره. کسی اعتقاد نداره هم کنه از ایران بره. یعنی خیلی راحت موج میافته توی موتور. بچه همه موتورهای سی جی اینجوری نیستن. این موتور من مخصوصا به خاطر اینکه تصادف زیاد داشته، ظاهرا خیلی زمین خوردگی داشته در داغونش کردن، یکم بیش از حد موج میافته توش. حالا جلوتر بیشتر توضیح میدم. دلایل زیادی میتونه داشته باشه، اونو میسپارم به خودتون توی کامنت ها، کسایی که میدونید بنویسید. الان یه از دقت کنید، یه ذره جلوتر سرعت زیادی هم نداره، ببین یه موج ریز میافته توی موتور. بعد این موتورم کلا تصادفی هم هست، من باش تصادف نکردم، ولی وقتی که خریدم موقع زیاد پول نداشتم خرج کنم، یعنی مثلا یه موتور در حد صفری بگیرم، مجبور بودم که یکم ارزان‌تر بگیرم. خلاصه مجبور شدم یه موتوری بگیرم که یه سری مشکلات داره مثل این. اما در کل این موتورها واسه سرعت‌های بالا خیلی سیف نیست. درستم تاپ اسپیدشون هم درست زدم، حدود 110 کیلومتر. چند لیتر بزنیم بچه‌ها؟ این یکی، دو تا، 3 لیتر، 5 لیتر و نیم بزنیم. 5 لیتر و 500 باید دقیق باشه اصلا. اوف حال کن داشت تو حال کن. اگه یادتون باشه این داداشمون اومد گفتش که بیاد درگ بندازیم. این ماجرای کاملش تو ویدیو قبلی هست. دوباره خودت میگی 1 2 3 بگو.
اوکی بچه روز 4 آفتاب استقیم فدات بچه گوشی رو حال میکنی 40 ساله داره کار میکنه برنامه ماشین روزی امروز برنامه هرچی تو میگی حاسم بشیم یه چی بریم لکی اون لوری و فارزی و کردی هم دادم توش نمیدونم فقط میدونم حال ندارم پاشم برم یه چیزی بخورم بیا اینو بخورم ببینید لرستان یه خاصیتی که داره اینه که لکاش لوری میفهمن لوراش فکر کنم لکی میفهمن دیگه لکی میفهمن خاصیت علل خصوص لکی اینه که علل خصوص چی؟ هم لوری میفهمی هم سورانی میفهمی کردی سورانی میفهمی هم کردی کلهوری کردی کرمانشاهی میفهمی کوازاکی اینجا بچه تو اینجوری نزن همین سالش نبود شیت تایم شیت تو نایم هر شو به عشق تو مسیم اسم تا خال میزنم بالای دستم هرچی کسم تاکسی اون واسه چی میکرده؟ بکنم تاکسی برو همه دارم بودم بکنم تاکسی پیچیده موتوری زده توش مقصر من آخی بچه ما بریم یه کوفتی بخوریم سیو بعدن امروز از صبح تا الان چه کردیم؟ درس خوندم فول درس هیچ کاری نمی‌کردم بیدار شدم درس خوندم خوابیدم پا شدم درس خوندم دستشویی من از صبح فول ادیت بودم اون ویدیویی که بچه‌ها قبل از این ویدیو دیدن یه ویدیو درگی بود تو این یه استوری گذاشتی کی بود سوار موتور بود کی اون یکی که باش مسابقه گذاشتی نمیدونم میشناخت شانسی امروز داشتم همون رو ادیت می‌کردم یعنی اون ویدیو رو قبل از این ویدیو دیدید تو این ویدیو هم یه اشاره ریزی بهش داشتیم ولی اون اندازه‌ای بود که بکنمش یه ویدیو خلاصه اون ویدیو بخشی از این ویدیو بود که توی این ویدیو هم کمیشو نگاه کردیم یعنی روز 3 این ویدیو بود امروز روز 4 این ویدیو و روز 4 این ویدیو داشتم اون ویدیو رو ادیت می‌کردم کلا زیادش فکر نکنید درساتون رو بخونید پزشک بشید مثل من یه لاقبا نشید به درد نمیخوره پاره میشی تو قهوه‌تو بخور تا من یه اختلاطی با بچه‌ها بکنم بچه‌های انیمه باز این آهنگ مال کدوم انیمه است بچه‌ها از اونجایی که سیاه شده تصویر ما دیگه باید بریم توی روز بعدی میبینمتون دیگه نمیدونم تو تا کی هستی من فردا هم هست اوکی شاید این ساعت بالا این ساعت بالا هم شاید فردا دیدیم میبینمتون اوکی چطورین بچه‌ها چه آسمون زیبایی روز 5 و یه مشکلی که پیش اومده اینه که یه نفر رفته دستشویی و کلا در نمیذاره هیچکی بره دستشویی سلام چون نمیگذاری من برم دستشویی؟ من خودت میری دستشویی؟ چه میگوشی؟ شبیه اون گربه است که یه الهه‌ایه توی بازی ایج آف میثولوژی ولی گربه تا حالا اینجوری ندیدم اینجوری وایسه مخصوصا توی شهر ما گربه ها اصلا آروم نیستن چون باش با سنگ میزننشون فرار میکنن از آدم فرار میکنن ولی این اینجوری وایساده نمیدونم داره میذاره آخه اینجا میخواد بذاری یا درو باز کرد ببینم پاش نه پاشم سالمه اوکی یا از روز 5 بچه‌ها چه آسمون زیبایی خلاصه حالا میتونیم بریم دستشویی بیاد بریم بچه‌ها غروب روز 5 مخلص قهوه تو خود اینجا بچه‌ها ساعت 12 میریم اینجا بچه‌ها کلا یه ذره قبلا هم گفتم نمیشه دوربین و اینا بگیری دست علنی برای اینکه خیلی کار متداولی نیست الان هم در مدرسه دخترانه وایسادم اینو گرفتم دست همین الان ریده به خودش میگه الان خفتمون میکنه بریم عقب برتر هست جلو گرمه من بابا عقب گرمه جان خودم عقب بودم سرتر تا یه وقتایی هم باید هوندا سوارشون تا بدونیم من کجا اومد این داختیم پایین چته
بچا کلا با این سبک ویدیو اوکی هستید یا همونجوری دوست دارید مثلا فول سوار موتور باشیم و اینا؟ بچا اینم روشن کنیم. چند روزه اینا روشن نشده، 3-4 روزه. اوکی بچه اینم از این. اون رفیقمونم امشب میره یه 800 کیلومتری اونورتر. دمتون گرم که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردین. حتما تو کامنت ها نظرتون رو بنویسین. تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا خداحافظ.